دوستان عزیز، درود خدمت همه شما. بچه ها همچنان یونیت 2 هستیم، بخش B از کتاب American English File 2 ویرایش 3. عنوان درس رو ببینید That's me in the picture. در قسمت گرامر بچه ها قرار هستش که در مورد past continuous صحبت کنیم، گذشته مستمر فکر میکنم معادلش بتونیم بگیم. در قسمت vocabulary prepositions of time and place، حروف اضافه مکان و زمان. و در قسمت pronunciation بچه weak forms was and were. حالا این weak form بچه یعنی شکل ضعیفش. حالا توی بخش pronunciation متوجه میشین، یعنی مثلا was خیلی محکم تلفظ نمیشه، بگیم was. حالا میریم توی قسمت pronunciation متوجه میشیم. بریم سراغ reading بچه ها. part 1 A. Look at the photo by the famous French photographer Henri Cartier-Bresson and answer the questions. Say why. خب قرار هستش که بچه با توجه به این عکس که یکی از عکس های آقای هنری کارتیر برسون، عکاس فرانسوی هست، در واقع به این عکس نگاه کنیم و به این پرسش ها پاسخ بدیم. نمبر 1 من پرسش ها رو میخونم بچه، بعد از اینکه خوندم ویدیو رو پاز بزنید و به پرسش ها پاسخ بدین. این بخش اسپیکینگ رو حتما انجام بدین. حالا ضبط صدا نمیخواد انجام بدین برای این قسمت، ولی این پاز زدن و این صحبت کردن بچه اینو حتما انجام بدین. Number 1 What decade do you think it's from؟ میگه این عکس فکر میکنید مال چه دهه‌ای هست. Number 2 What time of year do you think it is؟ چه زمانی از سال هست. Number 3 What do you think the couple is looking at؟ میگه که این کاپل به چه چیزی نگاه میکنن، این خانم و آقا به چه چیزی نگاه میکنن، یعنی فکر میکنید که به چه چیزی نگاه میکنن. Number 4 What does the woman have in her pocket? What do you think it's for؟ این خانم میگه توی جیبش چی داره و برای چی؟ برای چی هست؟ فکر میکنید برای چیه؟ خب شما برید پاز بزنید و به پرسش ها پاسخ بدین و بعد برگردین سراغ ادامه فیلم. خب Part B بچه ها گفته read the article where your answers in A right. حالا میگه آرتیکل رو بخونید، جوابای شما در قسمت A درست بوده. اجازه بدین من اینو بزرگترش کنم. خب The Guardian newspaper has a weekly feature called That's Me in the Picture, where people describe famous photos they were in. This photo was sent in by Jane Rangley. حالا اگه درست تلفظ کرده باشم last nameشو. میگه که روزنامه گاردین بچه یک ویکلی فیچری داره. فیچر بچه در مبحث جورنالیزم تا جایی که من اطلاع دارم در واقع به نوعی میتونیم بگیم آرتیکل هست، مقاله است، حالا یه نوشته‌ای هست که بیشتر در مورد حالا مسائل شخصیه. حالا مثلا ممکنه سرگذشتی باشه، نمیدونم، مثل همین چیزی که الان قرار هست بخونیم در مورد یک عکس اومده توضیح داده، به این معنی هست فیچر. واقعا نمیدونم معادلش رو چی باید بگم، ولی تا جایی که بلد بودم خدمتتون گفتم. اوکی، میگه یک ویکلی فیچری داره به نام That's Me in the Picture، جایی که مردم توصیف میکنن، توصیف میکنن عکس های معروف رو، عکس های معروفی که اونها توش بودن. این عکس was sent in، میگه این عکس توسط جین رنگلی فرستاده شده، همین عکسی که الان در موردش صحبت کردیم. خب بریم سراغ paragraph 1. In 1972 I was living in London. I was in my early 20s and I was working for an advertising agency. در سال 1972 میگه من در لندن زندگی میکردم و اوایل دهه، یعنی در واقع اوایل دهه 20 زندگیم بود
و برای یک آژانس تبلیغاتی کار میکردم. That summer I went on a camping vacation with my parents in the south of France. میگه اون تابستون من به یک تعطیلات رفتم با خانوادم در جنوب فرانسه. One night I went to a nightclub on the beach and I met a young Frenchman. یک شب به یک نایت کلاب رفتم، کلوب شبانه در ساحل و یک مرد جوان فرانسوی رو اونجا ملاقات کردم. And we fell in love و عاشق هم شدیم. When I got home, I immediately started looking for a job in Paris. میگه وقتی رسیدم خونه بلافاصله شروع کردم به جستجوی یک کار در پاریس. He was at the university there. He یعنی آقایی که حالا ملاقات کرده اون موقع در دانشگاه بوده. He was studying medicine که پزشکی میخونده. In the end, I found a job as a secretary with UNESCO and I went to live there. و در نهایت یک شغلی را به عنوان منشی پیدا کرده در حال سازمان یونسکو و پیدا کردم and I went to live there و رفتم که اونجا زندگی کنم. We lived together for 6 years. 6 سال با هم زندگی کردیم. On Sundays we often went for a walk and one of our favorite places was the botanical gardens. میگه که یک شنبه ها ما اغلب می رفتیم پیاده روی و یکی از مکانهای مورد علاقمون پارک های گیاه شناسی، اگه بتونیم بوتانیکال رو بگیم گیاه شناسی بچه، باغ های گیاه شناسی بوده. It had a zoo and I often put some bread in my pocket to give to the animals. میگه که اونجا یک باغ وحش داشت و من اغلب توی جیبم نون میذاشتم که بدم به حیوونا. We were walking in the gardens one Sunday in the fall when we stopped because a lot of noise was coming from one of the trees. خب میگه که داشتیم پیاده روی میکردیم، داشتیم قدم میزدیم در اون باغ one Sunday، یه روز یک شنبه و زمانش هم کی بوده؟ فال، در پاییز بوده. When we stopped که توقف کردیم، چون که یعنی واسطادیم، چون که یه عالم صدا از سمت یکی از درخت ها می اومد. There was an owl there. یک جغد اونجا بود. Maybe escaped from the zoo. شاید از باغ وحش فرار کرده بود. And some little birds were attacking it. و چند تا پرنده کوچیکم بهش داشتن حمله میکردن. I also noticed a man with a camera. من همچنین متوجه یک مردی شدم که دوربین داشت. When we started walking again, I said, why was that man taking photographs of us? میگه وقتی که شروع کردیم دوباره قدم بزنیم، راه بریم، من گفتم چرا اون مرد باید از ما عکس بگیره. I now know that Cartier-Bresson often waited in parks in Paris for the perfect photo opportunity. الان میدونم که کارتیر برسن اغلب توی پارک های پاریس منتظر میمونده برای یک فرصت مثلا خوب عکس، فرصت پرفکت عکس. opportunity بچه یعنی شانس، فرصت. The following year، سال بعد، one of my boyfriend's friends، یکی از دوست پسرم، saw the photo in a magazine. عکس رو یعنی همین عکسی که دیدیم در یک مجله دید. Before I returned to London, I called the magazine and I got Cartier-Bresson's phone number. میگه قبل از اینکه برگردم به لندن به مجله زنگ زدم و شماره کارتیر برسن رو گرفتم. I was very shy. خیلی خجالت میکشیدم. But I called him.
اما بهش زنگ زدم. He was very friendly and he sent me a copy. اون خیلی رفتار دوستانه‌ای داشت و یک کپی از اون عکس رو برای من فرستاد. Years later I met him and he signed the photo for me. میگه سالها بعد من اون رو ملاقات کردم، اون آقا رو ملاقات کردم، یعنی همین آقای کارتیر، and he signed و امضا کرد اون عکس رو برای من. I love this picture. من این عکس رو خیلی دوست دارم یا عاشق این عکس هستم. It was a happy time for me. یک زمان شادی بود برای من. اون موقع زمان شادی بود برای من. And although my French boyfriend and I broke up in the end, we're still in touch. و اگرچه من و دوست پسر فرانسویم break up کردیم، یعنی رابطه حالا break up یعنی بچه اون رابطه عاشقانه قطع بشه، در پایان break up کردیم. we're still in touch. ما هنوز با هم در ارتباطیم. خب این از ریدینگمون. پارت سی گفته که read the article again and answer the questions. آرتیکل رو بخونید و به پرسش ها پاسخ بدین. What was Jane's situation at the beginning of the story؟ میگه situation جین چی بود؟ میگفت که بچه برای یک she was working for an advertising agency، در واقع کار میکرده. She was living in London and she was in her early 20s and she was working for an advertising agency. Number 2, where did she meet the Frenchman and how did this change her life؟ کجا همدیگر ملاقات کردن؟ گفتش که نایت کلاب بود بچه اگه اشتباه نکنم. Yes. One night she went to a nightclub on the beach and she met a young Frenchman and they fell in love. حالا چجوری زندگیشو تغییر داد بچه ها میتونید بگید؟ She moved مثلا from London to Paris and she started a new job and she started living با اون آقا دیگه. She started living with that French man. And number 3 گفته که what did they often do on Sunday؟ گفته بود که Sunday میرفتن. Okay. On Sundays حالا دیگه we رو تبدیل میکنیم به they. They often went for a walk and one of their favorite places was the botanical gardens. Number 4, why did they stop in the gardens and what did they see؟ اینجا بود. گفته که اوکی میتونیم از اینجا بگیم they were walking in the gardens one Sunday in the fall when they stopped because a lot of noise was coming from one of the trees. تا چه حد خواسته بود؟ What did they saw and what did they see؟ okay. تا پس از اینجا میگیم بچه ها they were walking، فقط we رو به they تبدیل میکنیم دیگه. They were walking in the gardens one Sunday in the fall when they stopped. چون اینجوری میشه صفحه. When they stopped because a lot of noise was coming from one of the trees. There was an owl there. Okay. And some little birds were attacking it. خب number 5, how did Jane get a copy of the photo؟ چجوری تونست یک کاپی بگیره؟ اینجا گفته بود به مجله زنگ زده دیگه، نه؟ اگه میخوایم بچه کاملتر بگین از اینجا بگین the following year one of her boyfriend's friends saw the photo in the magazine. Before she returned to London, she called the magazine and she got Cartier Bresson's phone number.
and she got a copy. یا مثلا بگین به صورت خلاصه حالا بخوایم بگین she got the copy from Cartier Bresson. در همین حد. ولی کامل ترش خب از اونجایی که گفتم. خب number 6 why is this photo important to her؟ چرا این عکس براش مهمه؟ گفتش که میتونیم بگیم she loves this picture because it was a happy time for her. اوکی. خب این پرسش ها که به پایان رسید، بریم سراغ پارت دی. Is there a photo with you in it that you really love? Describe it. Why do you like it so much? خب این هم دیگه بچه یه پرسش شخصیه. اگر یک عکسی دارین که خیلی دوستش داری، یعنی عکسی که شما هم توش باشید و خیلی از اون عکس خوشتون میاد، خب در موردش توضیح بدین و بگین که چرا خیلی اون عکس رو دوست دارید. دیگه اینم حالا اگر تمایل داشتین در اینجا فیلم رو پاز بزنید و در موردش توضیح بدین، اگرم نه که هیچ. اوکی، بریم سراغ پارت 2 بچه. vocabulary at in on. در پارت A گفته که look at the sentences from the article, complete them with at, in or on. برای سالها بچه خب ما preposition in رو میاریم. In 1972 I was living. برای شهر هم این میاد. In London. Number 2 he was at the university there. He was studying medicine. Number 3 برای روزها هم که بچه ها میدونید دیگه آن باید بیاد. On Sunday we often went for a walk. Number 4 we were walking in the gardens one Sunday in the fall. خب گفته برید page 153. بریم page 153. خب بچه اومدیم page 153 part 1 رو انجام میدیم. گفته که complete the chart with at, in or on. ببینید بچه برای place اومده، در واقع اومده توی 2 تا ستون قرار داده، place و time. حالا ببینیم برای کدوم مکانها و برای چه زمانهایی مثلا چه حرف اضافه‌ای میاد. برای number 1 گفته countries and cities، مثلا پرو، لیما. برای اتاقهای خونه مثلا the kitchen، حالا مثال زده. برای buildings a store, a museum. برای closed spaces a park, a yard, a car. این هم مثال هاش. و برای چه تایم هایی؟ برای ماه ها بچه ها مثلا February, June. برای seasons یعنی فصل ها. برای سال ها و برای times of day مثلا the morning, the afternoon, the evening. اما برای night نه. برای تمام اینها بچه ها و مشابهش ما حرف اضافه in رو میاریم. مثلا in May, in October. میتونیم بگیم مثلا I entered the university in October. I was born in winter مثلا. مثلا my mom is in the kitchen. مامان توی آشپزخونه است. این از این بچه ها. بریم number 2 برای transportation. A bike, a bus, a train, a plane, a ship, not car. این قسمت های استثناء رو بچه حواستون باشه. surface مثلا یعنی یک سطحی. حالا the floor, table, shelf, the balcony, the roof, the wall. و برای تاریخ ها بچه ها، زمانی که دیگه روز ذکر میشه بچه ها، اینو دقت داشته باشین. اگر ما ماه ها رو به تنهایی استفاده کنیم میشه این. اگر همون ماه یه دونه روز بهش اضافی بشه، مثلا بشه مثل این مثالی که خود کتاب زده March 1st، اینجا دیگه ما حرف اضافه این رو نمیتونیم استفاده بکنیم.
حرف اضافهش آن میشه بچه. و همچنین روزها دیگه، روزهای هفته یا روزهای خاص سال، مثلا میخوایم بگیم من میخوام ولنتاین برم بیرون. I want to go out on Valentine's Day مثلا. اینم از آن. و number 3 در واقع school, home, work, college, the airport, the train station, bus stop. اینها رو بچه ها at استفاده میکنیم. و برای چه تایم های at استفاده میشه؟ مثلا زمانی که ما میایم یک تایم مشخصی رو بچه ها میگیم، مثلا ساعت 6، ساعت 7:30. مثال بزنم I should be at school at 6 o'clock. یا مثلا با عبارتهای بچه night, lunch و midnight ما at میاریم. I usually go to bed at midnight. There is a meeting at night. یا مثلا my friends are at the airport now. این هم از حرف اضافه at. اما گرامر این بخش بچه، گرامر past continuous. قبل از اینکه من در مورد ساختارش بخوام توضیح بدم و یا کاربردش در جمله، اینو بگم که بچه اگر present continuous رو به خوبی یاد گرفته باشید، فهم past continuous براتون بسیار راحت تر خواهد بود، چون در واقع همون قوانین اینجا صدق میکنه در مورد ساختش. فقط در واقع با این تفاوت که به جای اما ایز و آر که اونجا استفاده میکردیم در present continuous، اینجا was و were استفاده میشه. یه لحظه بچه به این جمله های، یعنی چند لحظه به این جمله هایی که هایلایت شده دقت کنید. was living, was working, were looking. خب نحوه ساختش رو یقینا متوجه شدین بچه ها. فعل to be زمان گذشته که was و were هست، به اضافه فعل اصلی و فعل اصلی هم به اضافه ing میشه. حالا این قوانین ing رو هم که در present continuous توی درس‌های قبلی داشتیم. اگر مثلا فعلمون به ای ختم میشد، ای باید حذف شه، بعد ing اضافی بشه. بعد این قوانین رو برگردین 2 تا درس قبل یک مرور بکنید حتما. حالا البته تو بخش گرامر اینجا هم در موردش صحبت خواهیم کرد یقینا. این نحوه ساختش به صورت کلی. حالا ببینیم چجوری منفیش کنیم. همین جمله ها رو بچه اگه بخوایم منفی کنیم، چون فعل to be داریم در جمله، در واقع not میاد به این فعل to be اضافی میشه. Jane was not living یا مثلا she was not working. اگر هم بخوایم شکل خلاصه شدهش Jane wasn't living, she wasn't working. یا مثلا Jane and her boyfriend were not looking یا weren't looking. و سوالی کردنش بچه ها، میدونید که به صورت کلی 2 مدل سوال داریم، yes no question و WH questions. حالا اگه بخوایم yes no question بسازیم با این فعل ها، یعنی با past continuous، در واقع بایستی جای فعل و فاعل عوض بشه. Was Jane living in London? Was she working for an advertising agency? حالا short answer مثلا اگه مثبت باشه yes she was, no she wasn't. WH هم مثلا where was Jane living؟ کجا زندگی میکرد؟ She was living in London. خب بریم بچه page 128. اونجا قوانین
این فعل رو ببینیم. ببینید که past continuous was where plus verb plus ing. جمله ها رو دقت کنید بچه ها. خب من چند لحظه سکوت کردم که خودتون جمله ها رو یه نگاهی بندازین. من میخونم جمله ها رو از این قسمت. At 8:45 last Saturday, yes, I was walking in the park. The birds were singing. It wasn't raining. Was it raining when you got up? No, it wasn't. What were you doing at 11 o'clock last night? I was watching TV. مثبت و منفی ها رو و پرسشی ها رو دقت کنید بچه ها. اوکی. خب کاربردهای past continuous چی هست بچه ها؟ گفته که we use the past continuous to describe an action in progress at a specific moment in the past. میبینید که زیر این progress رو بچه خط کشیده، یعنی اینکه یک کاری که در گذشته به صورت یک کار تداومداری بوده، ما داریم بر اون ریپیت شدن اون فعل تاکید میکنیم، تکرار شدن اون اکشن در واقع داریم تاکید میکنیم با استفاده از فعل past continuous. مثلا میگم که داشتم غذا میخوردم که مثلا یه اتفاقی افتاد. مثلا I was having lunch، داشتم نهار میخوردم که حالا در موردش این قسمت صحبت میکنم که چجوری با سیمپل پست اینا رو میاریم. فقط خواستم بگم که منظور از این پروگرس این هستش که میخواد تاکید کنه بر انجام اون کار در اون لحظه و ریپیت شدنش. بولت پوینت دوم بچه ها we often use the past continuous to describe the situation at the beginning of a story. و همچنین کاربرد دیگهش میگه اینه که برای توصیف یک شرایطی، یک موقعیتی در آغاز یک داستان که نمونهش رو در ریدینگ داشتیم. مثلا گفته بود اینجا البته آورده In 1972 I was living in London. این دوتا از کاربردهای past continuous. و اما بخش پایانی گرامر ببینیم که چی میگه بچه ها. simple past or past continuous. اول مثال ها رو میخونم و بعد توضیحش رو میگم. We were walking in the gardens when he took a photo of us. My sister arrived when I was having lunch. اگه به مثال ها بچه دقت کنید میبینید که یک کاری در progress بوده، در واقع اون یه اکشنی این progress بوده و بعد یک اکشنی حالا در خلال اون اتفاق افتاده. مثلا نمبر 1 میگه ما داشتیم راه میرفتیم که چی شده؟ اون آقا یه عکسی از ما گرفته. یا نمبر 2 میگه داشتم نهار میخوردم که چی شده؟ خواهرم رسید. بولت پوینتش رو بخونم. We often use the past continuous and the simple past together in the same sentence. We use the past continuous to talk about a longer action. اینو بچه اگه کتاب رو دارید این قسمت رو هایلایت کنید. We use the past continuous to talk about a
longer action برای اون عملی که طولانی تر بوده پس continuous رو استفاده میکنیم. That was happening in the background که توی background یا توی منظورش اینه که در جریان بوده، اون کار در حال انجام بوده. When زمانی که the shorter simple past action happened وقتی که اون اکشن کوتاه‌تر اتفاق افتاده که اون اکشن کوتاه رو با فعل simple past میگیم. من چند تا مثال پرژن میزنم. مثلا میگیم داشتم غذا میخوردم که تلفنم زنگ خورد. نمیدونم داشتم درس میدادم که یکی از بچه ها سوال کرد. داشتم مثلا یکم مثالای قابل لمس بگم. مثلا داشتم سبزی پاک میکردم که دستمو بریدم. نمیدونم داشتم چای می نوشیدم که مثلا توپ افتاد توی اتاق. یک عملی در حال انجام بوده، این پروگرس بوده به اصطلاح، و بعد یک اکشن کوتاه‌تری اومده در خلال اون اتفاق افتاده. اینجوری سیمپل پس و پس کنتینیوس رو یکی از کاربرداش میتونیم به این صورت استفاده بکنیم. خب این گرامر پس کنتینیوس بچه‌ها یه بار دیگه مرور کنیم. نحوه ساختشو فعل to be داریم، متناسب با سابجکتمون انتخاب میکنیم was و یا were. بعد فعل اصلیمون رو میگیم به اضافه ing. نحوه منفی کردنش هم فعل to be بهش not اضافی میشه، was not یا were not، و اگر خلاصش کنیم wasn't و weren't. نحوه سوالیش هم ببینید. ابتدا فعل to be، بعد subject و بعد اون فعل که با ing میاد. و اگر yes no question باشه در پاسخ was و wasn't میاد. اینجا رو ببینیم. مثلا was he working? Yes he was. No he wasn't. Were they working? اونا داشتن کار میکردن. اونا کار میکردن. Yes they were. No they weren't. این هم از این. حالا بریم مثال هاشو یعنی اگزرسایز رو در پیج بعدی با هم انجام بدیم. Part A میگه complete the sentences with the verb in the past continuous. I took this photo when we were traveling in Mexico. ببینید بچه ها عملی که در پروگرس بوده ترافلشون بوده، میخواد تأکید کنه بر اون ترافل، بر اینکه اون در اون سفره بودند. وقتی داشتیم سفر میکردیم، وقتی در مسافرت بودیم، این عکس رو اونجا گرفتم. Number 2, he met his wife when he was living in Japan. وقتی توی ژاپن زندگی میکرد، همسرش رو اونجا ملاقات کرد در واقع. Number 3 گفته که با where بگین. Was she wearing a coat when she went out? میگه وقتی که رفت بیرون کت پوشیده بود، پالتو پوشیده بود. کت یعنی کت منظورش گرم هستش، پالتو. Number 4 the sun was shining when I went to work. اینجا بچه دقت کنید تو همه این مثالا یک اکشنی in progress بوده و بعد یک اکشن کوتاه‌تر اومده حالا در خلالش اتفاق افتاده. خب number 5 یک WH question هست. What were you doing
at 7:30 last night. Yes. Number 6 گفته که منفی بسازید. I wasn't listening when you gave the instructions. Number 7 they weren't watching TV when I arrived. یه وقتی رسیدم اونا تلویزیون تماشا نمی کردن. Number 8 it started to rain when we were running in the park. اون اکشن in progress چی بوده بچه؟ We were running in the park. داشتیم میدویدیم توی پارک که بارون شروع شد. Part B گفته که put the verbs into the simple past or past continuous. مثالش She arrived when we were having dinner. Number 1 My arm when I broke my arm when I was playing soccer. این عمل in progress چی بوده بچه ها؟ playing soccer بوده. بعد اون اکشن کوتاه‌تر چی بوده؟ break my arm که حالا اینجا simple past باید بگیم broke my arm. Number 2 were you driving fast when the police stopped you? Number 3 it was snowing when we left the restaurant. Number 4 because I didn't see the game. I didn't see the game because I was working. Number 5 when you called me وقتی که بهم زنگ زدی I was talking to my boss. Number 6 گفته که in the library when we were studying in the library داشتیم توی کتابخونه مطالعه می‌کردیم when we met. Number 7 live و in Tokyo when their first were they living in Tokyo when they had their first baby? یه وقتی اولین بچهشون به دنیا اومد اونها توی توکیو زندگی می‌کردند. برگردیم page 17. در این قسمت بچه ها پارت C 2.13 همین گرامر رو میاد در واقع با حالا متوجه میشین در واقع ما فقط یه سری صدا گوش میدیم و بعد تشخیص بدیم که چه اتفاقی در حال انجام بوده و در خلالش چه اتفاقی افتاده. من این قسمت رو پلی میکنم و بعد جمله ها رو با هم دیگه میگیم. اجازه بدین من 2.13 رو بیارم. مثالش رو و قبل از اینکه بریم گوش بدیم مثالش رو دقت کنید. They were playing tennis when it started to rain. عملی که in progress بوده playing tennis بوده. اون short actionی که اتفاق افتاده چی بوده؟ started to rain. خب 2.13 2.13 1 2.13
3. This is the police. 4. 5. 6. Oh, hi. Hello. خب جمله ها رو من میخونم بچه برایتون. قبل از این که بخونم فقط میگم که برای تمام جملات بچه من از سابجکت they به عنوان یک non-binary subject استفاده خواهم کرد، چون اصلا معلوم نیست حالا توی یه سری از شماره ها که مثلا اون طرف حالا خانومه یا آقاست. پس همین سابجکت ها رو they خواهم گفت بچه. خب number 1 رو که خودش نوشته they were playing tennis when it started to rain. Number 2 they were driving when the phone rang. Number 3 اینا بچه ها میتونیم چند تا آپشن بگیم، مثلا they were having a party یا مثلا they were having fun, they were dancing مثلا. When the police rang the bell. Number 4 they were taking a shower when somebody knocked on the door. Number 5 they were sleeping when the baby cried. و number 6 they were walking when the dog barked. آره دیگه، حالا برای گزینه آخر بچه ها اینجوری به نظر من اومد دیگه، داشتن they were talking بچه ها، من اشتباه گفتم walking. they were talking when the dog barked. با هم دیگه شروع کردن به صحبت، داشتن صحبت میکردن که سگ شروع کرد به صدا کردن. این به نظر من جمله درستی است. حالا باز اگر شما به نظر شما طبق سیچویشن جمله دیگه میتونیم بگیم حتما کامنت کنید. اوکی؟ خب بریم سراغ پارت 4 pronunciation and listening. weak forms was و were. اول درس بچه ها در قسمت pronunciation اشاره کردیم که weak forms شکل ضعیف was و were. حالا اینجا مثلا میخواد بگه که کجا یه سری جاها مثلا was و were stressed نیستن، روشون استرس قرار نمیگیره. حالا من این قسمت رو بایستی پلی کنم، اما قبل از اینکه پارت B رو پلی کنم به پارت A دقت کنید بچه ها. Look at 6 photos from Anya's Instagram page. این 6 تا عکس رو میگه. بعد گفته که which person do you think is Anya? Who do you think the other people are? یکی از این افراد آنیاست و بقیه افراد کی هستن؟ حالت مشخصه دیگه آنیا کیه، چون تو همه عکس ها حضور داره. حالا حدس شما برای بقیه افراد چیه؟ به نظر شما اینها کی هستن؟ همینجا فیلم رو پاز بزنید، یک اسپیکینگ کوتاه داشته باشید. حالا بریم پارت B. Listen to 6 sentences and complete the missing words. اوکی، من این قسمت رو بایستی پلی کنم. اوکی. 2.14. 1. It was my first semester at college. 2. I was staying with him on spring break. 3. We were taking a music class. 4. We were at school together. 5. She took this when we were visiting the Coliseum. 6. Roz and I were staying with Mom and David. اوکی. این جمله آخری بچه. Roz and I were staying with Mom and David
اوکی. خب number 1 گفتش که it was my first semester at college. Number 2 with him on spring break. I was staying with him on spring break. Number 3 we نوشتم اینو که یادم نره. We were taking we were taking a music class. Number 4 we were at school. حالا من اینا رو خیلی weak هم تلفظ نکردم. Number 5 she took this when we were visiting. Okay. Number 6 Roz and I گفتش که we're staying. Yes. Okay. من بچه این قسمت رو was aware رو خیلی ضعیف تلفظ نکردم جوری که قصد کتاب بوده. بهتون توصیه میکنم این قسمت رو برگردونید و دقت کنید ببینید که آنیا خودش چجوری تلفظ میکنه این رو. اوکی. من به خاطر اینکه واضح تر بگم محکم تلفظ کردم، ویک تلفظ نکردم، استرونگ تلفظ کردم برای اینکه واضح باشه حالا توی کار ضبط. anyway این از این. حالا همین لیسنینگ رو قرار هست بچه ها اینجا به صورت کامل گوش بدیم. در پارت دی گفته که listen to Anya talking about the photos, label the photos 1 to 6 in the order she describes them. میگه که به این خانم آنیا گوش بدین و این عکس ها رو، این عکس هایی که دیدیم قبلا، حالا میگه که نامبر بذارید براش به ترتیب چیزی که میگه، به ترتیبی که حالا توضیح خواهد داد. خب من اینو بس پلی کنم 15. خب شما عکس ها رو بایستی ببینید. خب بریم 2.15. اوکی. 2.15 1. This is me and my mom in York. It was my first semester at college, and she came to visit me, and I took her on a tour around the city. Is that the cathedral there? Yes, well, it's called York Minster, but it's really a cathedral. 2. And this one's on the beach with my boyfriend Ollie. I was staying with him on spring break, and he took me to the beach and we went for a walk. It looks windy. Yes, it was really windy and cold. I think we were the only people on the beach. 3. Nice photo. I like the mustache. Yeah, that's me and my friend Maisie. We were taking a music class. I take it twice a year, and this was at the party at the end of the class. Why the mustaches in the picture frame? There was this corner that the teachers made where people could take funny photos with the big frame and hats and mustaches and things. 4. Okay, this one is me and 2 of my best friends. We were at school together. One of them, Libby, the one on my right, has a house by the river, and we went there in September before we all went to college. 5. That's a nice photo. In Rome, I guess? Yes, I was there for a vacation with my mom the summer before I went to college. She took this when we were visiting the Colosseum, as you can see. 6. That's your mom again, isn't it? Yes, that's her and her partner and my sister Roz. It was Christmas, and Roz and I were staying with Mom and David, and we decided to go for a walk. It was nice weather for December, cold, but it wasn't raining, and it was good exercise after an enormous Christmas lunch. Are any of the photos selfies? Yes, that one's a selfie, the one of the 4 of us, and also the one of me and Mom in York, and the one with my boyfriend on the beach. اوکی. خب به ترتیب من میگم. خب نمبر 1 رو که خودش گذاشته ای بچه ها. نمبر 2 بچه ها پیکچر سی. نمبر 3 پیکچر A. نمبر 4 پیکچر F. نمبر 5 پیکچر B. و نمبر 6 هم پیکچر D.
و اما بخش پایانی یونیت 2B سپیکینگ و رایتینگ هست بچه ها. پارت A سپیکینگ هست که 4 تا کوئسچن داده و خب من میخوام که لطف کنید برای این 4 تا کوئسچن علاوه بر این که پاسخهای خودتون رو میگید حتما صدای خودتون رو هم ضبط بکنید و بعدش هم به صدای خودتون گوش میدین بچه ها. و اگر احتمالا کسی هست که دور و برتون حالا زبان انگلیسیش قابل قبوله، از سطح شما بالاتر هست، بگید که اون هم گوش بده به فایل صوتی شما و توی رفع اشکالاتتون کمکتون بکنه. و یا همین دیگه. اوکی، میخواستم بگم بچه راستش بفرستید برای اکانت اینستاگرام، بعد گفتم که حالا شاید نرسم که سریع پاسخ بدم بهتون، ولی خب میتونید این کار رو هم انجام بدید. اوکی، بریم سراغ پارت B. این رایتینگ بچه یک رایتینگ خیلی خوب هست. من میخوام که این رو با هم دیگه کار بکنیم. یه سمپل داده بهمون، این رو با هم انجام میدیم و بعد هم یک تمرین دارید. بریم سراغ 114. خب یک عکس بسیار زیبا داره. Describing a photo. My favorite photo. Blog. Okay. Post your favorite photo on the website together with a short description of why the photo is important to you. عکسش هم واقعا قشنگه. از 2 تا ستورک گرفته. خب this week's winner is Mark, a teacher from Swansea. پارت A بچه ها چند تا واژه داده و ما بایستی بذاریم در این جاهای خالی. اینو انجام میدیم. بعد پارت B هم باز مربوط به همین description هست و حالا اون پارت C و D و E رو بعدش براتون، حالا بذارید اینو بخونم بعد اونا رو هم توضیح میدیم. خب یه جور بگیرم که اسکرین جوری باشه که این واژه ها هم دیده بشه. بچه ها همینطور که من میخونم دقت کنید که چجوری پاراگراف ها ارنج شده بچه ها و توی هر پاراگراف چه چیزی توضیح داده شده. این خیلی کمکتون میکنه که برای نوشتن پاراگراف خودتون، یعنی رایتینگ خودتون هم بدونید که توی هر پاراگراف بایستی چه چیزی نوشته بشه و یا بهتره چه چیزی نوشته بشه. به نحوه جمله نویسی دقت کنید. به این جمله هایی که هایلایت کرده دقت بکنید و دیگه چی رو میخواستم بگم و دقت کنید که جمله ها رو چجوری با همدیگه کانکت کرده که یک ارتباط معنادار داشته باشن. خب من حالا میخونم پاراگراف 1 رو. This is one of my favorite photos. It's بایستی بگیم It's of 2 storks. I took the photo in the spring of 2018 when I was on vacation with some friends in Andalusia. اگه اشتباه تلفظ نکرده باشم. In the south of Spain at a place called Dona National Park. حالا بچه ها یه چیزی بگم، من همیشه این واژه هایی که مثلا اسم شهر و ایناست میرم پرونانسیشنش رو چک میکنم. اینو نمیدونم چرا یادم رفت واقعا. نمبر 2، حالا امیدوارم که درست تلفظ کنم ولی خودتون حتما توی گوگل بزنید پرونانسیشنش رو. خودم بچه حالا شاید براتون یه پرسش پیش بیاد حالا چه اهمیت داره چجوری تلفظ بشه. من یه مقدار یه تلفظ اسامی خودم به شخصی یه مقدار حساس، یعنی وسواس به خرج میدم خودم، یعنی میرم چک میکنم این چیزها رو وقتی مطمئن نباشم. حالا anyway as you wish. حالا من میخونم امیدوارم که درست باشه ولی حتما میرم چک میکنم.
Donana is a nature reserve that is famous because there are lots of wonderful birds there. Number 5, like storks and flamingos. Storks are my favorite birds in the world because they are big birds, but they are very elegant. I love taking photos of animals and birds, but I'm not very good at it. Here I was learning how to use the zoom on my new camera because the storks were far away from us on the top of a tree. I needed to keep very still. Still یعنی بچه بی حرکت. میگه لازم بود که بی حرکت باشم because I didn't want to frighten them. But for the first time I got a really good close-up shot. برای اولین بار یک close-up shot هم به این خوبی گرفته. Okay, paragraph 3. I love this photo because it was my first successful wildlife photo. میگه این عکس رو خیلی دوست داره چون که اولین عکس موفق حیات وحش بوده. این عکس رو خیلی دوست دارم چون اولین عکس موفق حیات وحشم هست یا بود. Sorry, میگه was. And the blue sky reminds me of the wonderful weather in Andalusia. و آسمون آبی هم میگه به خاطرم میاره yes, blue sky reminds me of the wonderful weather. آب و هوای خارق‌العاده خیلی خوب اندلوسیا رو. I have it on my phone and as the background on my laptop. این از پر کردن جاهای خالیمون. من رو اسکرین بچه میزنم بعد یهو اسکرین بزرگ میشه. خب در پارت B match the questions to paragraphs 1, 2, 3. خب اینجا پرسش بچه به ما داده. حالا بذارید بخونم. میگم شاید توضیح قبل از انجام دادن این بخش شاید نمیدونم احساس کردم شاید گیج بکنه توضیحی بدم. همینطوری حل بکنیم بهتر احتمالاً متوجه بشین منظور این بخش چی هست. question اول what was happening when you took the photo. توی کدوم پاراگراف بچه ها به این پرسش پاسخ داده؟ what was happening when you took the photo. چه اتفاقی داشت میافتاد یا در حال انجام بود زمانی که عکس رو گرفتی؟ توی پاراگراف 2 دیگه اینو توضیح داده دیگه بچه ها. این اطلاعات در پاراگراف 2 هست مربوط به پرسش اول. Where do you keep it؟ کجا نگهش میداری؟ یعنی این عکس رو کجا نگه میداری؟ خب توی پاراگراف 3 گفته بود که گفت I have it on my phone and as a background on my laptop. پس پارت بی بچه کوئسچنی پرسیده که حالا میگه این اطلاعات مربوط به این کوئسچن تو کدوم پاراگراف هست. اوکی. Why do you like it؟ چرا دوستش داری؟ خب این هم باز پاراگراف 3 گفته بود. I love this photo because blah blah blah. Where were you when you took the photo and who with؟ خب این در پاراگراف 1 بود دیگه درسته؟ البته توی پاراگراف 2 هم گفته بود که روی درخت بودن. کجا بودن؟ حالا این البته بذارین سوال یه بار دیگه ببینم. گفتش که where were you when you took the photo and who with. اوکی who. این who withش که خب اینجا بود گفت with some friends توی نشنال پارک بودن و آره در مورد خودشون میگه. من چون یه لحظه فکر کردم مثلا شاید در مورد موقعیت اون لحظه عکس گرفتن. البته نمیدونم خودم الان به شک افتادم ولی میتونیم بچه ها بگیم تو پاراگراف 2 هم این رو گفته چون که کنید داره میگه که در حال یادگیری بوده که چجوری زوم کنه با اون دوربینه و بذارین اطلاعاتش رو بگیم. Learning how to use the zoom on my new camera. The storks were far on the top of a tree.
حالا اگه قرار باشه فقط یه دونه شماره بذاریم همون نمبر 1 رو بچه ها میذاریم برای این کوئسچن. این question: where were you when you took the photo and who with? What's your favorite photo? خب اینم تو پاراگراف اول گفته بود دیگه. One of my favorite photos که از 2 تا لایک گرفته. Who took the photo and when? چه کسی عکس رو گرفته و چه زمانی؟ خب بازم این بچه تو پاراگراف 1 بود که گفته بود spring. یه جوش گفته بود spring yes. I took the photo in the spring of 2018. اوکی. اینم از این. حالا در پارت C بچه ها اینجا هست که بایستی دیسکریپشن شما رو ببینیم. یکی از عکسای مورد علاقتون رو انتخاب میکنید و یه چیزی حدوداً مثلا 70 کلمه 80 کلمه، حالا اگه تونستین بیشتر، و سعی کنید از این رایتینگی که اینجا داشتین الگو برداری کنید. نحوه شروع جمله، مثلا شروع پاراگراف، یا چجوری تو پاراگراف پایانی اومده چی رو توضیح داده، توی پاراگراف بادی اومده چی رو توضیح داده. سعی کنید از این رایتینگ الگو برداری بکنید. یک روز بچه‌ها در مورد اینکه یک رایتینگ رو چجوری بنویسیم شاید یک ویدیو جداگانه بذارم، حالا نمیدونم، اجازه بدین من یکم براش برنامه ریزی بکنم. به صورت کلی الان خیلی جمع و جور بخوام بگم، ببینید بچه ما توی رایتینگ به صورت استاندارد 3 تا پاراگراف رو میتونیم داشته باشیم در یک رایتینگ استاندارد. پاراگراف اول میشه پاراگراف اینتروداکشن که توضیح خیلی کلی میده در مورد اون چیزی که میخوایم در موردش صحبت کنیم. اینجا مثلا اومد گفت که این یکی از عکسای مورد علاقه منه که در فلانجا بودم، با کی بودم و در همین حد توضیح بیشتری نداد. اما در پاراگراف 2 که بادی پاراگراف هست اومده جزئی تر توضیح داده در مورد عکس. و در پاراگراف 3 که میتونیم بگیم conclusion هست و پاراگرافیه که دیگه رایتینگ رو توش میبندیم. حالا میگه که چرا مثلا این عکس رو دوست داره و خیلی هم مختصر در موردش توضیح میده. این به صورت کلی بچه‌ها کلیت یک پاراگراف. حالا این رایتینگ خیلی حرف داره ها، خیلی کار داره که بخوایم در موردش صحبت بکنیم، ولی فعلا برای یک دیسکریپشن در مورد یکی از عکساتون از همین رایتینگ یک الگو برداری بکنید و سعی کنید 3 تا پاراگراف رو داشته باشه: introduction، body و conclusion. سر یک فرصت انشاءالله من در مورد این یک رایتینگ، در مورد رایتینگ نوشتن یک متن باز بیشتر توضیح خواهم داد. اینم از این پارت دی و ای. اوکی، پارت ای هم گفته مثلا check your description for mistakes, grammar, punctuation, spelling. که این بخش رو حالا توصیه میکنم اگه باز کسی هست که بتونه کمکتون کنه توی چک کردن، و یا میتونید هم بفرستید به اکانت اینستاگراممون بچه‌ها و بخشید بچه‌ها و اونجا هم من فرصت کنم چک خواهم کرد. اوکی، اینم از این. برگردیم صفحه 17 ببینیم چیزی مونده که بایستی در پایان 2B بگیم. اوکی، گرامر. اوکی، that's it. خب اینم از این درس بچه ها.
باز در پایان این فیلم یادآوری میکنم بچه تمرین هایی که بهتون داده میشه انجام بدین، جدی بگیرین because practice makes perfect. کار نیکو کردن است پر کردن است. اوکی. خب تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم و have a great time.